دوستان اینجا عمارت آصف در سنندج.
شکسته بند قدیم هستن. ببینین عطاری و شکسته بند قدیم رو اینجا درست کردن. حمام خانوادگی آصف هستش. بریم ببینیم توش چجوریه. حوض این وسط بوده که این دور تا دورم که میبینین به این صورت. خزینه باشه خزینه بوده آقایم طبعا هم چون نامو عادی نمیگه نام باید نام کشه و دوش گرفته دوش شوفیسیت نه نو ما میگم من بیچه دیگه کیسوش دیگه کشه kisa görünce al. Elçiliğiniş alma bule. Abi içeydim duş hani. Aş dişereke ولا أريد إلا شيء. زحمة مرحلة مش يوم مرحلة مثلا شو هي الإجزاء خب دوستان اینم از عمارت آصف در سنندج که من سعی کردم همه قسمتاشو خدمتتون فیلم بگیرم و نشون بدم.